رحیم چطوری اینجا رو پیدا کرد؟ نمیدونم. هر جا میرم دنبالم میاد. اصلا نمیدونم از کجا فهمیده اومدم اینجا. مطمئنم یکی داره آمارتو بهش میده. چطور ممکنه؟ من به هیچ کس نمیگم کجا میرم و کجا نمیرم. یعنی کی میتونه باشه؟ یه چیزو نفهمیدم. چرا بهش گفتی هرچی اتفاق افتاده فقط و فقط مقصرش اونه؟ برای گرفتن انتقام اون سیلی قصد و نیت پلیدی داشت، اما از اونجا فرار کردم. داداشم میخواست بره خونه پدرش که شکایت رحیمو پیشش بکنه. چرا زودتر اینو به هم نگفتی؟ چطور جرأت کرده همچین کاری بکنه؟ اون از هر حد و مرزی میگذره. اونه که مسئول تمام این اتفاقاته. داداشم به خاطر اون تصادف کرده و الان تو این وضعیته.